میخوای بری خونه دوستت؟ نمیدونی کادو چی بدی؟ بهت یاد میدم تو کمتر از 1 ساعت براش اینو درست کنی. بیا بهت بگم. بیس چوبیتون رو انتخاب بکنید، همینطوری که من رنگ میزنم رنگ بزنید در یک جهتتون رو عوض نکنید. حدود نیم ساعت بذارید خشک بشه بیستون. بعد از اینکه خشک شد ترانسفرتون رو انتخاب بکنید و دورگیری بکنید، همینطوری که من انجام میدم، لب به لب و تا اونجایی که میتونین دورش رو تمیز بگیرید. جاش رو روی بیستون انتخاب بکنید. یه مقداری فشار بدید. وقتی که فیکس شد با یه ابر خیلی خیس یا یه دستمال از داخل به بیرون، همینطوری که من انجام میدم شما هم این رو فیکس بکنید. وقتی چسبید طرح از کاغذ جدا میشه. میتونید چروکاش رو با همون کاغذ بگیرید. اگه دلتون خواست میتونید پتینه بکنین کارتون رو. من با سفید این کار رو انجام دادم، یا اگر دوست داشتین میتونید روش نقطه بذارید. آخر سرم با یه وارنیش میتونید کارتون رو فیکس بکنید. هم براقش میکنه هم خوشگلش میکنه. اینم از ظرف خوشگلتون.